بله بله، حتما تشریف بیارین، اختیار دارین، منتظرتون هستم. بله بله باشه، خدا نگهدار. ماما خانم ببینم کدوم آدم خوششانسیه که منتظرشی؟ اونا رامشا رو حسابی پسندیدن. کیا مامان؟ اون پسره بود کامران که تو لندن درسشو تموم کرده و برگشته، همون که آقا عتیق معرفی کرد. آها، خب این که خبر خیلی خوبیه. ماما خانم قبل از اینکه خوشحال بشی اول خوب تحقیق کن ببینین آقا هم مثل داماد بزرگت شکاک نباشه. از همون روز اول یه آدم شکاک و بدبین بود. چقدر واسه عروسی عجله داشت، یادتونه؟ مگه قرار نبود واسه کار بره خارج؟ 7 ماه گذشته و این آقا هنوز نرفته. آدمای حیله‌گر و دروغگو. دخترم اگه یه وقت حرف نزنی نمیگن لالی، همه مثل هم نیستن، فهمیدی؟ آره خودم میدونم، ولی زیاد پیش میاد که خیلیا شبیه هم باشن. من الینا نیستم که چشم بسته قبول کنم. نمیخوام تمام عمرم بشینم و گریه کنم. اگه اونا یه اشتباه کوچیکم در حقم بکنن اینو بدون مامان خانم که از طرف من کاملا رد میشم. توبه، این دختر چقدر زبون درازه، اینجوری نمیتونه ازدواج کنه. خیلی بی‌ادب شده. مهم نیست ازدواج کنی یا نه، فقط دعا کنیم که تقدیرش خوب باشه. بفرما. سلام علیکم. علیکم سلام. شما هستین؟ برای یه کاری آمده بودیم بیرون، گفتیم شما رو هم ببینیم. کار خیلی خوبی کردیم، بفرمایین داخل. بفرمایین. رامشا. ها، اونا اومدن. کی؟ شوهرت اومده که تو رو با خودش ببره؟ نه خیر، پدر شوهر و مادر شوهر آینده‌ت. عجبا، بدون اطلاع قبلی اومدن اینجا؟ حالا تو بگو با این کارشون خانواده اصلی هستن؟ یواشتر، پیش مامان نشستم. حالا اومدن دیگه، با من چی کار دارن؟ اینو دیگه نمیدونم. حاضر شو، منتظرم. ببینم چطوریه. خواهر من همیشه نازه، زود باش بیا، من براشون چای میبرم. هی سراغ تو میگیرم. باشه. حالا چی کار کنم؟ گوشوره. ماشاءالله، دختر بزرگتون با شما زندگی میکنه؟ راستش در واقع شوهرش از طرف شرکت رفته یه سفر کاری، اومده یه مدت اینجا بمونه. ما قبلا جای دیگه هم رفته بودیم خواستگاری، ولی وقتی فهمیدیم دختر بزرگشون با شوهرش مشکل داره، خب با خودمون فکر کردیم وقتی دختر بزرگ نتونسته زندگیشو جمع و جور کنه، باز حتما کوچیکم نمیتونه. برای همین وصلتو به هم زدیم. نه اصلا اینطوری نیست. دختر من خیلی خیلی خوشبخته، خیلی. میگم الینا، رامشا رو صدا میزنی لطفاً؟ صداش زدم، الان میاد. بفرمایی، چایتون سرد نشه. متشکرم. اون امشب با خواهرش حرف میزنه، بهم قول داد که راضیش میکنه. چی جالب مامان، من فکر میکردم چقدر کارمون سخت باشه، ولی خیلی خوب پیش رفت. گوش کن، اینقدر خیال پردازی نکن، فقط دعا کن هر چی میشه خیر باشه. ای بابا، آره باید دعا کنیم، ولی خدا گفته کنار دعا کردن دست و پاتم تکون بده. منم خودم رو تکون دادم، حالا خدا باید به خاطر این هوش و ذکاوتم به هم پاداش بده. عجب، ببینم تو با این حرفا یه ذره هم نمیترسی؟
چرا بترسم مامان؟ مگه چی گفتم که ترسناک باشه؟ دخترم، گاهی میترسم که آینده‌ات چی میشه. مامان به زودی آینده من اینقدر خوب میشه که مردم از تعجب انگوش به دهن میمونن. خدا کنه همینطور بشه. نگران نباش ماما، خوشحال باش. من که اینقدر خوشحالم که نمیتونی فکرشو کنی. از فکرش قند تو دلم آب میشه. مامان چرا روک بهشون نگفتی که زندگی زناشوی الینا مشکل داره؟ آره بهشون میگفتم که اونا هم نامزدی رو به هم میزدن. آره اونا وقتی نامزدی رو به هم میزنن که از کس دیگه این ماجرا رو بشنون. آخرش که چی؟ شما از زندگی دختر اول درس نگرفتی که با دختر دومت هم میخوای همین کارو بکنی؟ من به خاطر الینا نمیتونم زندگی تو رو خراب کنم. مگه ندیدی؟ دختر من با اون همه تحصیل، با اون همه تربیت و کمالات چطور بدبخت شد؟ مامان من نمیدونم. شما خودت زنگ بزن همه چیزو بگو. اگه نزنی من خودم میزنم. دارم بهت میگم رامشا، مبادا باهاشون حرف بزنی. هیچ کاری نمی کنی. باشه، پس خودت زنگ بزن و همه چیزو بگو. اگه تقدیر من این آدم باشه هیچ چیز نمیتونه ما رو از هم جدا کنه. دختر مگه عقل نداری؟ این ازدواج خوب از دستت میره. آخه مامان چرا همیشه فکر منفی میکنی؟ از کجا معلوم؟ شاید چیزی نگم. دختر اونا نامزدی قبلی کامران رو برای همین به هم زدن. چرا باید با این شرایط تو کنار بیان آخه؟ هرچی میخواد بشه مامان، من زندگیمو با دروغ شروع نمی کنم. و اگه الینا بخواد آشتی کنه چی؟ اگه برگرده خونه خودش چی؟ مادر من چرا اینقدر داری اونو بیارزش میکنی؟ برای اینکه خواستگار من نپره الینا رو دو دسته میخوای بفرستی توی جهنم؟ آخه تا کی اینجا بمونه؟ تا هر وقت که دلش بخواد. خونه خودشه و با عزت و احترام اینجا میمونه. اگه بخوای با زور الینا رو راضی کنی اون وقت خودم به اونا زنگ میزنم و همه چی رو میگم. راه نامزدی خواهر خودم شدم. مامانم میخواد که دوباره برگردم خونم. باید به حرف علی گوش بدم. شاید تنها راه حل مشکلم همین باشه.